به نام خدا، بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها این جلسه رسیدیم به قسمت 5 از فصل 7. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما نحوه ثبت سند حسابداری در نرم افزار سپیدار. قبل از اینکه وارد نرم افزار سپیدار بشیم و من نحوه ثبت سند رو بهتون آموزش بدم، در ابتدا ازتون دعوت میکنم حساب تیوب رو در پیج اینستاگرام دنبال بکنید. ما یه پیج اینستاگرام داریم، اینجا خلاصه ای از ویدیوهایی که تولید میشه و در کانال یوتیوب قرار میگیره اینجا هم قرار میگیره و اطلاع رسانی قسمت‌های جدید اینجا قرار میگیره. ویدیوهای کامل تو اینستاگرام نیست، تو کانال تلگرامه، ولی جهت اطلاع از اطلاع رسانی‌ها و اطلاعیه‌ها یا موارد دیگه که منتشر میشه میتونید اینستاگراممون هم دنبال کنید. در واقع چون اینستاگرام تو ایران یکم مطرح‌تر نسبت به یوتیوب، اینستاگرام هم براتون در کنار یوتیوب ساختیم که بتونید حساب تیوب رو دنبال کنید و از وجود پست‌ها و ویدیوهای جدید مطلع بشید. خب بریم سراغ محیط نرم افزار سپیدار. این محیط سپیدار ما تو چند جلسه گذشته هم با این محیط کار کردیم. امروز هم با منوی حسابداری کار داریم. در بخش عملیات با یه بخشی کار داریم به اسم سند حسابداری جدید. در واقع در این جلسه می‌خوایم نحوه ثبت سند دستی رو تو نرم افزار سپیدار آموزش ببینیم. من برم توی منوی حسابداری، بیام تو بخش عملیات، روی سند حسابداری جدید کلیک بکنم، یه همچین فرمی برای من باز میشه. این فرمی که الان دارید مشاهده می‌کنید 3 تا بخش اصلی داره. یکی بخش سربرگو داره، یکی بخش اقلام یا آرتیکلای سند حسابداری رو داره، یه دونه هم بخش ته‌برگ یا اون سرجم‌ها رو داره. از سربرگ یکی شروع بکنیم. اسم فرمون بالا خورده سند حسابداری. پایین‌تر که بیایم از سمت راست یه فیلدی می‌بینیم به اسم شماره سند حسابداری. این فیلد خب ستاره قرمز داره، یعنی اجباریه، ولی لزومی نداره حتما خودمون پرش بکنیم. خود سیستم زمانی که سند حسابداری رو ذخیره می‌کنیم به نسبت اینکه آخرین سند ما شماره سندش چنده، خودش یه دونه اضافه میکنه. مثلا اگه شماره آخرین سند ما شمارهش 15 باشه، سند 16 رو خودش اینجا قرار میده. هرچند که اگه بخوایم یک شماره‌ای که مد نظر خودمونه هم بزنیم، میتونیم به جای اینکه به نرم افزار اجازه بدیم 16 رو بزنه، اینجا خودمون مثلا تایپ بکنیم 180. و البته که به نظر من لزومی نداره شما اینجا رو تغییر بدید، بذارید به ترتیب از همون سند اول شروع کنه بره بالا. همیشه اولین سند ما میشه سند افتتاحیه‌مون تو دوره مالی، باقی اسناد هم میشه اسناد طی دوره‌ای که در سیستم ثبت میشه. خب پس من طبق همون قوانینی که نرم افزار سپیدار داره این بخشو خالی میذارم خودش سند بزنه. یه دونه تاریخ ثبت سند یا تاریخ رویدادو داریم که شما بسته به اینکه این سند مربوط به کدوم رویداد مالیه و این رویداد مالی کی اتفاق افتاده، اینجا تاریخ رو پر بکنید. شماره فرعی یه فیلد اضافه است که نرم افزار سپیدار در اختیارتون قرار داده، ربطی اصلا به اون اجزای سند حسابداری اجزای اصلی نداره. شماره فرعی شماره‌ایه که شما میتونید خودتون دستی هر عددی دلتون بخواد بدین و بر اساس اون عدد بعداً سرچ بکنید و این اسنادی که با این شماره فرعی خوردن رو پیدا بکنید. شماره عطف هم یه شمارنده داره مثل شماره سند حسابداری که از 1 شروع میشه میره بالا. شماره عطف هم از 1 شروع میشه میره بالا. تفاوتش با شماره سند اینه که ببینید اینجا فیلدش کمرنگه و امکان ثبت دستی نمیده. این شماره عطف دیگه خود سیستم از 1 شروع میکنه میره بالا و ما هیچ دخل و تصرفی هم توش نداریم و اون شماره اصلی اسناد از این شماره عطف ردیابی میشه. بخش بعدی نوع سند داریم که عمومیه. منظور از عمومی بودن یعنی در سیستم حسابداری ثبت شده و از نوع عمومیه. حالا ما تو مثلا نرم افزار سپیدار سند افتتاحیه داریم، اختتامیه داریم، بستن حسابهای سود و زیانی داریم، تسعیر ارز داریم و اینا همشون میتونن انواع سند باشن که سپیدار اومده اینا رو تفکیک کرده. از نظر حسابداری ما انواع سند مختلف نداریم، همه اسناد ما اسناد حسابداری ان. حالا یکی افتتاحیه است، یکی طی دوره است، یکی اختتامیه است، یکی بابت فروش، یکی بابت خریده، ولی اینا یه سری تقسیم بندی‌های سیستمیه بچه‌ها که تو حسابداری حالا ما خیلی باش کاری نداریم، ولی از نظر نرم افزاری اومده تفکیک کرده. اونم بابت گزارشگیری‌ها که مثلا شما اگه رفتی تو فهرست اسناد تو فیلد نوع سند فیلتر کردید افتتاحیه، سریع بتونید پیداش کنید، مگر نه کاربرد دیگه‌ای نداره.
یه دونه وضعیت ثبت سند داریم که موقته. این خب آخر سال ما زمانی که بخوایم دوره مالیمون رو ببندیم، یکی از مراحلی که باید انجام بدیم تو سپیدار اینه که اسنادمون رو دائم کنیم، از حالت موقت در بیاریم. وقتی دائم میشه اسناد، یعنی اینکه من رفتم تمام اسنادم رو چک کردم، اوکی ان و مطمئن هستم که دیگه نمیخوام ویرایشی انجام بدم، پس میام داخل سیستم سپیدار اینجا یه تبدیل اسناد موقت به دائم داریم. این بخش رو میزنم، اسنادم رو تا اون تاریخ یا تا اون شماره یا تا آخر سال به حالت دائم تبدیل میکنم. وقتی به حالت دائم تبدیل میشه دیگه قابلیت اصلاح و ویرایش خودش رو از دست میده. یه توضیحات داریم بابت سند. این توضیحات کلی سنده. مثلا اینجا میتونیم بنویسیم بابت دریافت طلب از آقای مثلا رحیمی. این میشه توضیحات کلی سند. سمت چپ تر بریم، یه شماره روزانه داره. شماره روزانه هم باز یه شمارنده است، مثل شماره سند، مثل شماره عطف، یه شماره روزانه هم سپیدار میزنه. ولی شماره روزانه هر روز که ما میایم سیستم رو روشن میکنیم دوباره از یک شروع میشه، یعنی تو 24 ساعت ریستارت میشه و فقط سندهای اون روز رو میشمره. به ما میگه که این سندی که داریم ثبت میکنیم چندمین سند امروزمونه. فردا که بیایم بزنیم دوباره از یک شروع میکنه میره بالا، پس فردا همینطور این تکرار میشه. سیستم صادر کننده بخش پایینیش زده حسابداری. ببینید خب شما توی استفاده از نرم افزارهای مالی، حالا چه نرم افزار سپیدار چه نرم افزارهای دیگه، اتفاق خوبی که افتاده اینه که ما به عنوان حسابدار دیگه لازم نیست تمامی اسناد حسابداری رو بیایم به صورت دستی ثبت بکنیم. مثلا فرض کنید یه فروشگاهی روزی 400 تا 500 تا فاکتور میزنه، بعد حسابدارا میومدن اینا رو به عنوان سند حسابداری ثبت میکنن. حالا نمیومدن دونه دونه 400 تا سند بزنن و مثلا فرضاً میومدن یه عدد کلی رو در نظر میگرفتن و یه سند حسابداری تجمیعی میزدن، فروش اون روز رو توی سیستم حسابداری ثبت میکردن. منظور از تجمیعی اینه که به جای اینکه بیان 400 تا سند بزنن، یه سند میزدن و اون یه سند مجموع اون 400 تا رویداد بود و مثلا فروش اون روز رو نشون میداد. ولی الان اتفاق خوشایندی که افتاده دیگه ما حتی لازم نیست توی خیلی از رویدادها حتی همون یه دونه سند تجمیعی هم بزنیم. مثلا تو بحث فاکتور فروش، فاکتور خرید، تو دریافتا، پرداختا و خیلی موارد دیگه معمولاً واحد فروش، واحد صندوق میاد فروش‌ها یا تصفیه‌ها رو میزنه و خود سیستم‌های حسابداری، سیستم‌هایی مثل سپیدار، مثل هلو، مثل محک، مثل و نرم افزارهای دیگه میان بر اساس اون رویداد و بر اساس تنظیماتی که ما قرار دادیم داخلشون سند حسابداری ما رو به صورت اتومات ثبت میکنن. و ما به عنوان حسابدار نقشمون چیه؟ اگه اون داره خودش سند میزنه، نقش ما اینه که کنترل کنیم. روزانه میریم لیست اسناد حسابداریمون رو باز میکنیم، میبینیم که خب این اسناد فروش همه و به درستی ثبت شده و یه نظارت کلی روی ثبت اسناد که توسط نرم افزار انجام میشه خواهیم داشت. و خب این پروسه خیلی کار حسابدارا رو راحت کرده، خیلی کار رو سیستمی کرده، خطای انسانی رو پایین آورده، اون تأخیری که در ثبت اسناد اتفاق میفته رو کاهش داده و در لحظه زمانی که واحد فروش داره فاکتور میزنه خود سیستم میاد سند حسابداریش هم ثبت میکنه و خیلی کار دقیق و منظم شده، گزارشگیری‌ها بهتر شده و در واقع همه اینا رو ما مدیون نرم افزارهای حسابداری هستیم. برای همین میگم مثلا شما کلا اگه رفتید یه مجموعه خواستید مشغول به کار بشید به عنوان حسابدار و دیدید اون مجموعه نرم افزار نداره، حتما نرم افزار بهش پیشنهاد بدین. اگه به هیچ عنوان قبول نکرد اصلا وارد اون مجموعه نشید، چون به جز دردسر برای شما هیچی نداره، نه جنبه یادگیری داره، نه جنبه پیشرفت داره، نه کار آسونیه که بخواید انجامش بدین. حسابداری سنتی اگه مجموعه داره انجامش میده به هیچ عنوان به نظر من وارد اون مجموعه نشید، چون خودتون متضرر میشید بیشتر تا اینکه بخواید یه عایدی رو به دست بیارید. خب بریم به سراغ ادامه ویدیومون. من آیتم های سربرگ رو بهتون معرفی کردم، بریم سراغ آیتم های آرتیکلای سند. ببینید الان آرتیکل خالیه. من روی این به علاوه سمت راست پایین که کلیک بکنم یه آرتیکل برای من باز میشه. اسناد حسابداری حداقل میتونن 2 تا آرتیکل داشته باشن، پس من یه بار دیگه رو به علاوه میزنم 2 تا آرتیکل هم باز میکنم. بیشتر از 2 تا هم میتونن داشته باشن دیگه، مثلا 200 تا 300 تا 1000 تا آرتیکل هم میتونن داشته باشن. محدودیتی بابت آرتیکل اسناد نداریم. ساده ترین نوع سند از 2 تا آرتیکل شروع میشه، چون حسابداری 2 طرف است، ما یه طرفه نمیتونیم سند بزنیم و تا حالا
به تعداد نامحدود میتونه ادامه داشته باشه. البته که هیچ وقت هیچ شرکتی نامحدود آرتیکل نداره، ولی به هر حال تا 1000 تا هم شاید تو اسنادی مثل اسناد افتتاحیه که تمامی حساب ها رو میان یه دفعه افتتاح میزنه تو اول دوره، ممکنه تا 1000 تا آرتیکل هم ما داشته باشیم. برای شروع سند زدن نرم افزار، ببینید اینجا تو ستون اول ردیف آورده، منظور همون آرتیکله. تو ستون دوم کد معینه که اگه ما برگردیم به درختواره حساب ها، منظور از کد معین میشه این کد 6 رقمیه. مثلا ببینید الان زمین که یک حساب معینه، ما 3 تا 100 داشتیم دیگه، گروه، کل، معین. زمین میشه معین ما و کدش میشه 121201. منظورش این کد است. کد تفصیل میشه یه سطر ریزتر از معین. یادتونه تو درختواره بهتون گفتم که ما یه سطر ریزتر از حساب معین هم داریم که بهش میگن حساب تفصیلی. اینجا الان کد تفصیلی رو از ما میخواد. ستون بعدی شرح رو میخواد. این شرح قلم سند حسابداری مونه. فرض کنیم مثلا ما یه سند داریم میزنیم، چه تو حالت تجمیع چه تو حالت تک به تک، و هر سطرمون رو میخوایم یه اطلاعات مجزایی هم توی سیستم ذخیره کنیم. این اطلاعات صرفاً بابت ثبت توی نرم افزاره، برای اینکه بتونیم حالا بعدن که برگشتیم به این سند متوجه بشیم این سند دقیقاً بابت چی بوده، و اطلاعات اضافه‌ای که ثبت می‌کنیم بابت گزارشگیریمون. ولی اگه نداریم میتونیم همین ثبت مثلا توضیحات کلیمون رو بیایم کپی بکنیم و در این بخش وارد بکنیم که خیلی شلوغش نکنیم، کار خودمون هم سخت‌تر نکنیم. اینجا برای نیازها، مواقعی که نیاز دارید متفاوت باشه، اگه نیاز نداشته باشید میتونید از بالایی کپی کنید. بخش بدهکار و بستانکار هم که اعداد رو وارد می‌کنیم، مبلغ ارز، نرخ ارز، شماره پیگیری. این مبلغ ارز و نرخ ارز مربوط میشه به اسنادی که همزمان هم به صورت ریالی هم به صورت ارزی قراره توی سیستم ثبت بشن. ما میایم توی بخش ارز، اون نوع ارز خودمون که دلار، یورو، درهم، اینا رو مشخص میکنیم، نرخ ارزش رو وارد میکنیم، در نهایت خود سیستم تبدیلش میکنه به ریال و برای ما سند میزنه. در ستونهای بعدی هم، حالا من توی بحث ارزی براتون مثال میزنم، حتما سند ارزی هم ثبت میکنم که متوجه بشین چجوریه، ولی فعلا حالا با این بخش ارزی کاری نداریم. ستونهای بعدی هم یه شماره پیگیری داریم، یه تاریخ پیگیری داریم که اینا هم یه جورایی امکاناتی هستن که نرم افزار در اختیار ما قرار داده و از نظر حسابداری و اون فرم استاندارد سند حسابداری ما چیزی به اسم شماره پیگیری رو لازم نیست وارد کنیم یا تاریخ پیگیری رو لازم نیست وارد کنیم، کما اینکه اینجا هم اجباری نیست. ولی بازم بابت موضوع گزارشگیری‌ها و یه سری آیتم هایی که ما ممکنه در فرایند شرکتی لازمه اون بشه، این ستون‌ها رو در اختیار ما سپیدار قرار داده. یادتون باشه زمانی که می‌خواستیم حساب معین رو تو درختواره تعریف بکنیم یه تیکی داشتیم به اسم پیگیری. اگه اون تیکر رو فعال بکنیم تو این بخش ما حتما باید پیگیریش رو، حتما که نه، به صورت دل بخواه این امکانو داریم که پیگیری رو وارد بکنیم داخل سیستم و بعداً گزارشگیری کنیم. حالا من میگم اجباری نیست، ولی شما در آینده که در شرکتی مشغول به کار شدید متوجه این موضوع خواهید شد که این آیتم‌ها چقدر کاربردی و چقدر ارزشمندن و شما به عنوان حسابدار دیگه 2 ماه 3 ماه 6 ماه که کار بکنید اون فرایند حسابداری براتون تبدیل به یه روتین میشه. چیزی که براتون خیلی چالشه و همیشه باش قراره که دست و پنجه نرم کنید بخش گزارشگیریه. و همیشه مدیر مجموعه یا مدیر مالی مجموعه میاد میگه من از فلان بخش گزارش میخوام، یا مثلا یه کاری کن که این بخش رو بتونیم اینطوری گزارش بگیرین. شما هم به عنوان حسابدار باید بیاین در قالب امکاناتی که نرم افزار در اختیارتون قرار داده، در قالب همکاریایی که مثلا شرکت نرم افزاریتون باهاتون انجام میده، یه سری گزارش‌ها رو تو سیستم ایجاد بکنین، بسازین، یا اون شرکت براتون بسازه، یا خودتون یه راهکاری پیدا کنید این گزارش‌ها رو بگیرید. این موضوع امروز ما که میشه، موضوع در واقع این دوره ما که میشه آموزش حسابداری، بعد 6 ماه تو کار توی شرکت براتون تبدیل به یه روتین و خیلی عادی میشه. چیزی که میمونه چالشایی مثل گزارشگیریه که خب هیچ وقت تمومی نداره و همیشه شرکت‌ها گزارش‌های جدیدی رو از بخش حسابداریشون میخوان. حالا ان شاءالله زمانی که استخدام شدید و وارد یه مجموعه شدید این موضوع رو بهتر و شفافتر خودتون لمسش میکنید. خب اینجا هم باز یه عرض 2 و شرح 2 داریم که اینجا نمیخواد چیزی بنویسیم، اینجا کار خاصی نداریم با این ستون ها. و شرح 2 حالا تو نرم افزار سپیدار من خودم آشنایی دارم، کلا شما هر جا
پرانتز دیدید و عدد 2 دیدین، این مربوط میشه به زبان دوم سیستم. سپیدار مثلا یکی از نرم افزارهایی که رو حالت دو زبانه فارسی و انگلیسی قابل دسترسه و اینجا مثلا ما ارز دلار رو بزنیم، اینجا هم خود سیستم اون عنوان انگلیسی دلار رو میزنه، یا اینجا مثلا ما شرحمون رو بنویسیم میتونیم یه شرح با زبان انگلیسی هم دوباره خودمون بنویسیم. بابت اینه، مگر نه کاربرد دیگه ای نداره. بخش پایینم میشه بخش سرجمعای ما که اینجا جمع رو نشون میده و اگه بخوایم میتونیم آرتیکلایی که زدیم رو پاک بکنیم با این ضرب در قرمزه و دوباره آرتیکل جدید بزنیم. حالا بذارید من یه سند بزنم یه ذره متوجه بشیم. ببین مثلا من میام اینجا، اولین جایی که بعد اول برای شروع سند بریم سراغش ستون کد معینه. اینو باز میکنم، اینجا ببینید لیست حساب معینای منو میاره. اینجا نه حساب کل آورده نه حساب گروه حساب آورده، فقط حسابای معینه آورده. و حالا شما باید اینجا چیکار کنید؟ بیاید مثلا یه حسابی رو انتخاب کنید یا سرچش کنید. مثلا من اینجا میزنم صندوق ریالی رو انتخاب میکنم، بعد تفصیلم از من میخواد، میام رو تفصیل. اینجا یه تفصیل ساختم قبلا، صندوق دفتر مرکزی، که میام اینجا کلیکش میکنم و این شد تفصیل من. ببینید اینجا ما یه کد معین زدیم، صندوق ریالی، و در تفصیل آدرس دقیق تری دادیم. گفتیم که اوکی صندوق ریالی آدرس دقیق ترش میشه صندوق دفتر مرکزی، چون ما ممکنه توی مجموعه 5 تا صندوق داشته باشیم. در شرح سند می نویسیم مثلا دریافت طلب از آقای رحیمی. وقتی طلبی دریافت میکنیم، این حالا یه سند نمونه است ولی وقتی طلبی رو دریافت میکنیم این پول قراره یه جا بره بشینه که انتخاب امروز ما صندوق بود و زمانی که قراره پول بره یه جا بشینه صندوق چی میشه؟ بدهکار میشه. مثلا ما 150,000 تومان از آقای رحیمی طلبمون رو دریافت کردیم. یه طرف سند میشه پولی که وارد مجموعه ما شده. یه طرف دیگه سند چی میشه؟ خب کدوم حسابه که طلب آقای رحیمی رو نشون میده؟ میایم اینجا حسابهای دریافتنی بود بچه‌ها. اینجا یه دریافتنی مینویسیم، حسابهای دریافتنی تجاری. حالا میتونه سایرم باشه، من نمونه دارم میزنم. تو کد تفصیل چی میخواد؟ کد تفصیل چی میخواد بچه‌ها؟ حساب دریافتنی اگه بخوایم ریزش کنیم طلبای ما رو داره نشون میده دیگه. ریزش میشه چی؟ طلبای ما از چه شخصی. اینجا الان آقای رحیمی رو نداریم، من کلیک میکنم خیلی سریع توی طرف حساب ها. تفصیلی ها میتونن حالت های مختلف داشته باشن. من میام به عنوان طرف حساب آقای رحیمی رو ایجاد میکنم، مثلا مینویسم بهزاد رحیمی. نقشش هم حالا میتونه تامین کننده باشه، میتونه مشتری باشه. اینجا خیلی موضوع صحبت ما نیستش، این تیکا بیشتر موضوعیت داره با بحث سیستم های مشتریان و فروش و انبار و اینا که الان ما کاری خیلی باهاش نداریم، ولی من ذخیره‌اش میکنم و رحیمی ایجاد میشه. پس ببینید ما اومدیم تو حساب معین صندوق ریالی آدرس دقیق ترش دادیم که میشد صندوق دفتر مرکزیمون. تو حساب‌های دریافتنی آدرس دقیق ترش میشد آقای رحیمی. حالا یه سوال، آیا ما میتونیم روبروی حساب‌های دریافتنی صندوق دفتر مرکزیمون رو انتخاب کنیم؟ آیا اصلا سناریویی وجود داره؟ حالا نه این سند، آیا به صورت کلی سندی وجود داره که ما در اون سند بیایم صندوق دفتر مرکزیمون رو روبروی این انتخاب کنیم؟ به هیچ عنوان وجود نداره بچه‌ها. ما به هیچ عنوان نمیتونیم تفصیلی صندوق رو به تفصیلی حساب دریافتنیمون ارتباط بدیم. این اصلا از نظر حسابداری هم منطقی نیست. حواستون باشه به صورت کلی که حالا تو سپیدار ما کنترلی نداریم، یعنی خیلی بهتر بود که زمانی که مثلا می اومدیم اینجا صندوقمون رو انتخاب می‌کردیم تو تفصیلی فقط تفصیلی‌های صندوقمون رو می‌دیدیم و اگه حساب دریافتنی انتخاب می‌کردیم تو تفصیلی فقط طرف حساب می‌دیدیم. ولی سپیدار متأسفانه این کنترل رو نداره. خودمون باید حواسمون باشه به این موضوع که روبروی حساب صندوق، تفصیلی‌های صندوق، روبروی حساب‌هایی مثل حساب دریافتنی، مثل حساب پرداختنی، مثل سایر حساب دریافتنی و پرداختنی حتما باید اشخاص انتخاب بشن، چون معنی نداره ما روبروی حساب‌های دریافتنی بیایم صندوق خودمون رو انتخاب کنیم، انگار که مثلا از صندوق خودمون یه چیزی طلب داشتیم و همچین چیزی رویدادش اصلا ممکن نیست. پس ما همین بهزاد رحیمی رو میذاریم سر جاش. این چیزا رو من دوباره کپی میکنم اینجا و در بخش بستانکار چی باید بزنیم؟
خب ما اینجا 150,000 تومان از رحیمی دریافت کردیم، پس تو بستانکار 150,000 تومان از طلبمون کاسته میشه از رحیمی. حسابهای دریافتنی ما داره بستانکار میشه. ماهیت حسابهای دریافتنی بدهکاره، کاهشش باید بستانکار ثبت بشه و طلب ما داره از رحیمی کاسته میشه با این سند. در نهایت من اینو ذخیره میگیرم. ببینید این پایینم سرجمع رو داره نشون میده. این الان شد یه سند حسابداری خیلی ساده که من نمونهشو براتون زدم. حالا بعد ثبت سند میتونید این پرینتر هم بزنید. البته همیشه نیاز نیست، مثلا شرکت‌ها معمولا آخر سال میان از اسنادشون روکش هم میگیرن. یه گزارش چاپ سنده. من براتون توی پاورپوینت تو جلسات گذشته یادتون باشه یه دونه سند درآورده بودم که نشون میداد این بالا زده بود سند حسابداری، بعد اینجا شماره سند، تاریخ، شرح، فلان فلان. الان این همون فرمته بچه‌ها. ببینید ما اصطلاحاً به گزارش چاپ سند حسابداری میگیم روکش سند، که اومده خب اون اسم فرم سند رو نشون داده، وضعیت، شمارهش، تاریخش، عطفش، صفحه چندمه، آرتیکلا رو دونه دونه اومده نشون داده، مبالغ جزء و بدهکار و بستانکار اومده نشون داده. دقیقاً همون پاورپوینتی هم که من جلسات گذشته بهتون یاد دادم. و پایینم جمع رو گذاشته و این پایین‌تر هم معمولاً اسناد حسابداری حالا توسط حسابدار، مدیر والی و مدیر عامل، اینجا سپیدار نیومده این کارو کنه ولی قابل تغییر هست، یعنی گزارش‌های سپیدار رو ما میتونیم تغییر بدیم و اینجا آیتم‌های خودمون رو اضافه کنیم. اینجا نیومده اضافه کنه ولی مثلا معمولاً اینطوریه، میزنن حسابدار، مدیر مالی و مدیر عامل، هر سه نفر امضا میکنن که دیگه این اسناد بایگانی و تایید بشن و داخل دفاتر هم برن منتقل بشن. اینم از این. خب این شد یه سند حسابداری. یه سند دیگه هم بزنیم. ببینید این بالا یه سری گزینه ها داریم. ذخیره داریم، این فلاپیه میشه ذخیره. ذخیره و جدید داریم که همزمان ما هم ذخیره میکنیم هم یه فرم خام برامون باز میشه. ذخیره و بستن داریم. ببینید ذخیره خالی هیچ کاری نمیکنه، بزنیم فقط ذخیره میکنه. این ذخیره میکنه و یه فرم جدید خام دوباره باز میکنه. این ذخیره میکنه و میبنده، یعنی ما اگه بخوایم سند بزنیم و دیگه سند نزنیم میتونیم از ذخیره و بستن استفاده کنیم. این یکی میاد تکثیر میکنه. فرض کنیم مثلا شما یه سندی رو زدین، حالا یه سند مشابه اون حالا برای افراد دیگه یا با مبالغ متفاوت‌تر رو می‌خواید ثبت کنید و از اول نمی‌خواید بیاین آرتیکل رو بزنید، میان تکثیر رو میزنین، یه دونه کپی از همین براتون میگیره، تغییرات رو روش انجام میدین و دوباره ذخیره میکنید. اینم که میشد پرینتی که من بهتون نشون دادم. فرمت‌های مختلف هم داره، به تفکیک حساب کل معین تفصیلی 3 سطحی داره نشون میده. معمولا 3 سطحی میگیرن حساب‌ها رو توی نرم افزار. حالا توی سند حسابداری ما الزامی نداریم تفصیلی رو بیاریم ولی بابت گزارش‌های دقیق‌تر و ردیابی بهتر، خب چه بهتر زمانی که خود نرم افزار داره به ما 3 سطح میده، بهتر که از 3 سطحی استفاده کنیم. این هم چه گزینه‌ای که در سند حسابداری وجود داره که من اینجا میخوام ذخیره و جدید رو بزنم و یه سند جدید ثبت کنم. این ذخیره و جدیدی که زدم برای من اون سند ذخیره شد و اینجا الان دوباره یه سند خام باز کرد. اینجا میام مینویسم مثلا فروش محصولات، حالا چون خیلی مهم نیست و این سند نمونه است، همون فروش محصولات خالی رو مینویسم. 2 تا آرتیکل باز میکنم، یه بخشیشو میارم میزنم فروش، اینجا میگم فروش داخلی محصولات، یه بخشیش هم میزنم دریافتنی. چون وقتی ما فروشی انجام میدیم در اصل با توجه به اینکه سیستم های حسابداری و سیستم حسابداری ایران به صورت کلی تعهدیه، ما مستقیم نمیایم فروشمون رو بستانکار کنیم و بانکمون رو مثلا بدهکار کنیم. میایم اول حساب دریافتنی رو واسط قرار میدیم تا فروشمون به اون شخصی که داره انجام میشه مشخص بشه. اینجا هم میایم دوره همین توضیحات رو کپی میکنیم. برای من خیلی مهم نیست که این توضیحات چه باشه، یا مثلا میتونیم تو بنویسیم، بذارید یه ذره متنوع‌تر انجام بدیم. فروش محصولات مثلا سرمایه‌شی به آقای رحیمی. اینجا میگیم طلب آقای رحیمی که قرار شد 30 روزه پرداخت شود. ببینید زمانی که ما اومدیم فروش رو انتخاب کردیم،
از ما کد تفصیلی نمیخواد. این به 2 دلیل این اتفاق افتاده. دلیل اول اینه که خب لزومی نداره ما حساب فروشمون تفصیلی داشته باشه اصلا. دلیل دوم اینه که خودمون نخواستیم. توی نرم افزار سپیدار اگه بریم تو درخباره حساب‌ها، بریم تو بخش فروش، بریم توی فروش داخلی محصولات، کلیک راست و ویرایش رو بزنیم، اینجا حساب ما اصلا تفصیل پذیر نیست و به خاطر اینکه تفصیل پذیر نیست پس تفصیلی از ما نمیخواد، خودمون نخواستیم و لزومی هم نداره که بخوایم این حساب فروش رو تفصیل پذیرش بکنیم. آرتیکل بعدی حساب‌های دریافتنی تجاری رو داریم که باز هم این باید به یه تفصیلی ارتباط داشته باشه. کدوم تفصیلی؟ حساب دریافتنی میشه طلب‌های ما از اشخاص، پس شخص رو باید انتخاب کنیم. بهزاد رحیمی. چه مبلغی فروختیم؟ فروش ماهیتش چی بود؟ ماهیتش بستانکار بود و اینجا قرار افزایش پیدا کنه، پس باید ما ثبت بستانکار بزنیم. به فرض مثال ما 5 میلیون ریال بستانکار میکنیم فروش رو و 5 میلیون ریال بدهکار میکنیم حساب آقای رحیمی. حالا یه موقع از آقای رحیمی میگه من نصفش رو دادم، نصفش رو هم قراره بعدم بدم، پس نمیایم 5 میلیون حساب دریافتنی بزنیم، مثلا 2 میلیون 500 رو میایم حساب دریافتنی میزنیم، دوباره یه آرتیکل باز میکنیم و اینو ریخته به بانک، میایم اینجا بانک رو سرچ میکنیم، موجودی بانک ریالی، در کد تفصیلی میایم بانکمون رو این دفعه انتخاب میکنیم. ببینید اینجا ما تفصیلی بانک الان نداریم، پس میایم تفصیلی بانکمون رو میسازیم، میریم توی لیست تفصیلی ها، اینجا حساب بانکی جدید رو میزنیم. ساخت بانک یه ذره طولانیه تو سپیدار، باید 50 تا چیز رو انتخاب کنی. خب اول شعبه‌ش رو باید بزنی، بعد از اینکه شعبه رو زدی حالا خود حساب بانکی اون مثلا شماره حسابش اینه، نوع حسابش مثلا یه حساب جاریه، بعد ارزش ریاله، موجودی اول دوره نداره، این فرضیه دیگه، حالا خیلی سخت نگیرید. بعد این شد حساب بانکی. ببینید حساب بانکی ها به عنوان تفصیلی اومد نشست روبروی حساب معین موجودی بانک ریالی، ما بانکمون انتخاب میکنیم. دقیقاً مثل اون زمانی که تو سند قبلی داشتیم صندوقو میزدیم که روبروش باید صندوق انتخاب کنیم، روبروی موجودی بانک هم حتما بانک و هیچ جای دیگه روبروی هیچ حساب دیگه ای ما تفصیلی بانکمون رو نمیاریم، فقط روبروی حساب معین میاریمش. حالا اینجا میایم شرح رو عوض میکنیم، میگیم طلب از آقای رحیمی که 50% نسیه ثبت شد و قرار شد 30 روزه دریافت شود. بعد میایم آرتیکل بعدی، اینجا می نویسیم 50% به صورت نقدی دریافت شد. حالا نقدی منظور همون که تو حساب بانکی ریخت. دوباره بانکمون هم بدهکار شده، پس میایم اینجا 2500 رو بدهکار میکنیم. در نهایت ما باید مجموع ستون بدهکار و بستانکارمون برابر بشه. اینکه حتما باید وقتی یه دونه آرتیکل بستانکار داشته باشیم یا آرتیکل بدهکار داشته باشیم ملاک نیست. ما باید مجموع دوتا ستونمون برقرار باشه. میتونیم یه دونه بستانکار داشته باشیم 50 تا بدهکار، ولی باید این جمع این پایینش میبینید دوتا 5 میلیون خورده، این دوتا برابر باشه. من میتونم کلی آرتیکل بدهکار دیگه هم بذارم. اگه همه چی اوکی بود ذخیرهش میکنم. ببین من اینو اگه بیام مثلا بکنم 2400 بعد بیام ذخیره کنم، اصلا خود سیستم ارور میده، میگه سند بالانس نیست، یعنی میزان بدهکاری و بستانکاری ما برابر نیست. یه ارور سیستمی میده که خب این یه کنترله و کنترل خیلی خوبیه. تاییدو میزنم، سمت چپ پایین ببینید اختلافشو گفته 100,000 ریال اختلاف داریم. برای کجاست؟ خب اینو من از قصد کم زدم. درستش که بکنم دوباره بزنم ذخیره، خیلی راحت ذخیره میشه و مشکل برطرف میشه. اینم از ثبت دوممون. بچه‌ها یه نکته خیلی جالب بهتون بگم. اگه شما بیاین داخل گوگل نام حساب تویوب رو بنویسید و وارد سایت حساب تویوب بشین، اینجا تو بخش دوره‌های آموزشی، دوره‌های مقدماتی، آموزش حسابداری مقدماتی، ما یه بخشی رو داریم که به اسم فهرست فصل‌های دوره است. اینجا نگاه کنید الان
فصل اول، دوم، سوم. مثلا فصلی که شما الان دارین تماشا میکنید و هنوز من در حال ضبطش هستم و آماده نشده، آشنایی با نرم افزار حسابداریه. اما بعد از این فصل ما فصل 8 رو داریم، 9، 10، 11، 12 که اینجا حسابداری خزانه، حسابداری انبار، هزینه، فروش، حقوق دستمزد. توی این فصلا من دیگه قراره بیام انواع سندهایی که مثلا تو حسابداری خزانه ثبت میشه رو بهتون آموزش بدم، انواع سندهای انبار، هزینه، فروش. و یه جورایی فصل 7 ما که میشد همین فصلی که الان دارید میبینین، مقدمه ای بود برای شما که اول با نرم افزار حسابداری آشنا بشین که تو فصلهای بعدی بیایم حالا نمونه اسناد حسابداری رو همونطور که الان من دارم ثبت میکنم ثبت کنید. میخوام اینو بهتون بگم که نگران این موضوع نباشید که خب الان 2 تا ثبت سند رو یاد گرفتید، خیلی هم ناقص یاد گرفتین و بقیه اسناد چجوری ثبت میشه. اگه براتون اینجای سواله، خب توی دوره مقدماتی من اینا رو به تفکیک براتون کلی سند آماده کردم که قراره تو سیستم بزنیم و خیلی تمیز و مرتب، یعنی براتون رویداد آوردم، بعد ثبت سند حسابداریشو توضیح میدم بهتون که خیلی دقیق‌تر و کاملتر آموزش ببینید. اینجا در این ویدیویی که ما الان قرار داریم، هدف آموزش رویداد مالی نیست، هدف ثبت سند در نرم افزار سپیداره که بعداً تو جلسات بعدی حالا بیایم حالا انواع سند رو ثبت بکنیم. بیشتر شما به محیط نرم افزار سپیدار دقت بکنید و آموزش ببینید که چجوری اینجا میشه سند زد. انواع سند، انواع بدهکاری‌ها و بستانکاری‌ها رو در جلسات و فصل‌های بعدی حتما بهش خیلی کامل میپردازیم. خب اینم از سند دوممون. من فرم ثبت سند رو میبندم، اینم کدینگ حسابداری که قبلا باز کرده بودیم اینم میبندم. یه جایی بریم بچه‌ها، ببینید تو قسمت فهرست اینجا ما یه بخشی داریم اسناد حسابداری. روش که کلیک بکنم 2 تا ردیف به من نشون میده که اینجا زده شماره 1 و شماره 2. ببینید ما الان 2 تا سند زدیم، به ازای هر سند اینجا یه ردیف نشون میده، میگه شماره اولین سند شماره سندش 1 بود، بعدی 2، شماره عطفش 1، 2، یکی شماره فرعی داشت، اون یکی نداره، تاریخ جفتش 10/9، شماره روزانه یکی 1، یکی 2، نوع سند جفتشون عمومیه، یکی جمع سندی 150، یکی 500، توضیحاتش هم حتی آورده. حالا اگه ما بخوایم اینا رو بازشون بکنیم و ببینیم، میتونیم روش دابل کلیک بکنیم، سند برای ما باز میشه. اگه بخوایم پرینت بگیریم، خب میتونیم از همینجا مثلا تیک بزنیم، بیایم این پایین پرینتر رو بزنیم و فرمت دلخواهمون رو انتخاب کنیم، پرینتش برامون بیاد. اگه بخوایم ویرایش بکنیم، ببینید یادتون باشه تو فصلهای قبلی گفتم مثلا ما یه رویدادی رو اشتباه ثبت میکنیم، میام ثبت اصلاحی میزنیم. الان دیگه با وجود نرم افزارهای حسابداری نیازی نیست حتما لزوما بیایم ثبت اصلاحی بزنیم، میتونیم بیایم خود سند رو باز بکنیم، یعنی کلیک راست بکنیم، ویرایش رو بزنیم. مثلا فرضاً اینو ما اشتباه زدیم، به جای 105 به جای مثلا 1500 زدیم 150، میایم یه صفر اضافه میکنیم، به آسانی دوباره ذخیره میکنیم. همین. الان اینو ببندمش، اینجا ببینید مبلغ تغییر کرد، دوباره داخلش بریم، همه چی تغییر کرده و دیگه به این آسونی شده، همه چی خیلی راحت اصلاح میشه، همه چی که نه ولی اکثر چیزا اصلاح میشه. و این داستانی که بهتون گفتم وضعیت سند موقته و اگه دائم بشه دیگه قابل ویرایش نیست، اینجا رو دقت کنیم. مثلا اگه ما بیایم تو سپیدار اسنادمون رو دائم کنیم، نشدنی نیست ولی خب فرآیندش یه ذره سخته، یعنی باز شدنیه، یعنی حتی ما که دائم هم بکنیم میتونیم دوباره از حالت دائم به موقت تبدیل بکنیم، ویرایش کنیم، دوباره دائم کنیم، ولی سخته دیگه. حواستون باشه اگه خواستید دائم کنیم قبلش همه چی رو چک کرده باشین، تراز آزمایشی گرفته باشین، کنترل‌ها رو کرده باشین که همه چی درست باشه. خب اینم از این داستان ما. یه بخش دیگه هم میخوام بهتون معرفی کنم به اسم مرور حساب‌ها. مرور حساب‌ها یه جاییه که شما اگه رفتید انشالله یه جایی به عنوان حسابدار استخدام شدید، خیلی باهاش کار دارید، خیلی اصلا یه تایم قابل توجهی از روزتون رو در این بخش قرار سپری کنید. ببینید الان برای من اینجا یه از تاریخ تا تاریخ آورده، یه سری تب آورده، تب گروه، تب کل، تب معین، تفصیلی، پیگیری، ارزی، گردش. اینجا جاییه که ما از اسناد ثبت شده و مانده تمامی گردش هامون گزارش میگیریم. حالا من تو دوره های پیشرفته
تو دوره مقدماتی متاسفانه خیلی وقت نمیشه به این بخشا بپردازیم، ولی تو دوره‌های پیشرفته من سناریوهایی رو براتون آماده کردم که ما مخصوص این مورد بریم گزارشگیری‌های مختلفی از سیستم داشته باشیم. مانده‌های صندوقمون، طرف حسابامون، بانکمون، این موارد رو ببینیم. حالا انشالله اگه دوره مقدماتی تموم شد و تمایل به شرکت در دوره‌های پیشرفته هم داشتین، اونجا بحث گزارشگیری رو خیلی مفصل بهش میپردازیم، ولی خلاصش رو بهتون بگم اینه که اینجا داره در بازه تاریخی دلخواه ما، در سطوح دلخواه ما گزارش‌هایی رو بهمون میده. چرا اینجا لیست تمامی گروه حسابمون نیورده؟ چون فقط 2 تا گروه حساب ما گردش داشتن و اون 2 تا سندی که من ثبت کردم 2 تا گروه حسابو گردش داد و اینجا فقط اسنادی که گردش دارن نمایش داده میشن. ببینید 2 تا گروه حساب گردش خورده، 3 تا حساب کل، 4 تا حساب معین، 3 تا حساب تفصیلی. پیگیری نداشتیم. اون پیگیریه که بهتون گفتم جنبه گزارشگیری داره، مثلا از اینجا یکی از بخشایی که میشه گزارشش گرفت. ارزی ثبت نکردیم، گردش. اینجا خب داره به تفکیک آرتیکل به ما نشون میده. ما مجموعه اون 2 تا سندی که ثبت کردیم 5 تا آرتیکل داشت، یکی 2 آرتیکله بود، یکی 3 آرتیکله بود که اینجا نشون میده. ببینید شما شماره سندو که فیلتر کنید، این 2 تا آرتیکل اینجا برای سند 1، این 3 تا آرتیکل پایینی برای سند 2. ارزی رو توی دوره مقدماتی سندی بابتش ثبت نمی‌کنیم، ولی خب بذارید برگردم به همون سایت حساب تویو. ببینید توی دوره‌های آموزشی، دوره‌های پیشرفته، ما یه حسابداری بازرگانی خارجی داریم، جایی که شرکت‌ها واردات دارن، صادرات دارن و با ارزهای دیگه به غیر از ریال کار میکنن. در این دوره پیشرفته ما حتما سندهای ارزی هم ثبت میکنیم، چون سند ارزی وقتی بحثش بیاد وسط، سند تسعیر ارز هم باید آموزش داده بشه و به دنباله خودش یه سری موارد دیگر هم داره که دیگه تو مقوله دوره آموزش حسابداری مقدماتی نمی گنجه و باید بریم سراغ دوره‌های پیشرفته. البته دوره‌های پیشرفته دیگه مثل خدماتی، بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری هم داریم که اینا هم باز موضوعاتیه که توی دوره مقدماتی به صورت کامل بهش پرداخته نشده، مثل چرخه حسابداری، عملیات اول دوره، عملیات طی دوره، پایان دوره. اینا هم باز بعد از دوره مقدماتی شما میتونید ازش استفاده کنید، ولی شرطش اینه که واقعا دوره مقدماتی رو این 13 فصل رو کامل دیده باشید، یا اگر این 13 فصل رو ندیدید حتما به این مواردی که اینجا نوشته شده مسلط باشید، بعداً بیاید سراغ دوره‌های پیشرفته. مگر نه دوره‌های پیشرفته نمیاد اینا رو دوباره آموزش بده، میاد از یه نقطه‌ای شروع میکنه که فرضش اینه که شما یا این دوره رو کامل دیدین یا به اینا مسلطین. خب بریم به سراغ نرم افزار سپیدار. دیگه جایی مونده که بهتون در رابطه با ثبت سند آموزش بدم یا نه؟ ما بحث اسناد رو، فهرستش رو گفتم، ویرایشش رو بهتون آموزش دادم، ثبت سندم بهتون گفتم. در این جلسه به نظر من محتوا کافیه، ولی خب میگم تو فصلهای بعدی خیلی قراره سند بزنیم. یکم صبر داشته باشین، به ترتیب این فصل که تموم بشه در فصل بعدی شروع کنیم دیگه نمونه اسناد خزانه و انبار و اینا رو ثبت میکنیم. بچه‌ها برگردیم به فایل پاورپوینتمون. محتوای جلسه آموزشی امروزمون تموم شد. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. ازتون دعوت میکنم اگه از ویدیوهای حساب توییب خوشتون اومد، ما رو در کانال یوتیوب، در اینستاگرام، گروه یا کانال تلگرام دنبال کنید. یه گروه داریم اونجا میتونید بیاین سوالای خودتون رو بپرسین. خود بنده و دوستانی که مسلط هستن به بحث حسابداری در گروه حضور دارن. وبسایت حساب توییبم که الان بهتون معرفیش کردم چجوری واردش بشین، بتونید دوره‌های دیگر رو هم تماشا بکنید. تمامی دوره‌ها داخل وبسایت و داخل کانال یوتیوب وجود دارن. در قسمت قبلی ما اومدیم و آموزش دیدیم چجوری در نرم افزار سپیدار کدینگ حسابداری تعریف بکنیم. در قسمت بعدی که میشه آخرین قسمت از فصل 7 ما، قراره که برخی گزارشات مالی رو در نرم افزار سپیدار معرفی کنم بهتون. گزارشایی که در آینده ممکنه استفاده کنین، گزارشایی که در طی این دوره در فصل‌های گذشته بهتون معرفی شد و قراره که یه معرفی در داخل نرم افزار سپیدارم براتون انجام بدم. تا ویدیوی بعدی و جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدایا رو نگهدارتون.